رفت دنبال یه چی خواستی آره خلاص کنی که تو روستا هیچ جای دست در نکنه آقای فیلم مردار ماشی بهش قریبان چه همیشه انگار یه قسط رگه زمین دانه یه خورده خراب زیرش داد آن نسوده چند تا 3 سال مایدن خدا بزرگه دام چند سال تا قدر درست کنیم به آزاد کنیم چرا؟ چیزت بادر تو دیدی؟ خوبی پسو؟ من خود روستا پیدای بویانه سرش میخوان کار کنیم یا فکرون چقدر که طرفش 20 سانتی رو تو پره گابیان چی ببینی که نیست با کنه که بخواه تمومش کنه با موقعی که بخواه بخواه دنیا بیاد میده هفته درستش کنم از یه تو چی؟ yani تموم خواهی نخواهی دوباره بسنش نداری؟ یا باید رنجی دار بزنی؟ نه اصلا نیستی نخواهی بسنش اومد یه روزی که یه آرامشی داشته بودم بفرمایید بفرمایید نه اسمای بیلانه و بری باید خورده بجوش فرمایید بشینین هلا نفسی داشتی تو؟ بشینین حالا من با که صحبت ندارم زن یه خورده پیل موچی بگه به سیبی هم که سرول زمین تونه دار تا انشاءالله 3 سال مایده که بخواهم داشته بشون نه تو قرار برادره اصلا حاضر نیمون چه حالا چی تو رو بیده من نیرو بلو چی رو خالی میکنم نه تو دست کنه؟ من باید پیل بزنی من دستمو این برادره به چه دین رنگ 50 سال اینو نبینه بشی یه خورده مرسوم بشی بفرما من نشستنی ندارم الان من یه برای خاطر تو هی بیپایی اونگم دست در نکنیم حالا خب برادره قبول میکنه چی ما پیل بسدیم الان شخص پیل بزنم و چکار برادر داشتی اول که داشونه دست برادره که دست دای ایداریم یا او 4 ماه هنه دیتر 3 ماه دویدی شخو یا نیلو بی بلوچه رو بینیم حالا ما خلونیم با کویت بسدیم کنیم عریس باید بلوچه او قرار داد چه 3 ماه ده پیل او باقیشه بگه خوب اینو خالی کنیم ندارم هم اینو خالی کنیم بلیا تو گو عریسه تونی گفتم عبورتونه ما خواستیم پیل بریم که نه این برادره دیگه قبول میکنیم دیگه پیل باقی خوب من نوچه‌ای خواستی نه تایی هنده چی بنا بیرزه اما نزن اوری
چیزی نه نه زمین خونه مارتنش زمین مارتنه زمین مال باوتنه سنت چه دوری؟ ایدام زمین مارتنه آنو فهلا سبب هیزده بیا من صاحب بودیم نه یا ویلا چه های صاحبی نشون تویدم یا صاحبی نشون تویدم نیلو بلوش ایره خالی نیکن بلیا تو گو بوده که نقرار مو بیچی ای کار نیش انجام ای کار دا باید ایش انجام ندی فشار قلبت یا خانم تحت شد حالا ما گفتیم چیه خود پودش بریم توی برادره ده خشو قبول نکرده نه اسماعیل خود اجیر شومه زون بسته داشته برادره ده الان ما فشار بالاست خیلی ما درد بابا او خدا قسم نیست جون ما و نیست ما خنده درد همه کوتاه خدا و بیام برات یا این سیت خیلی شان ناراحت و من بر پای کنیم یا این سیت چه خنده درد بیا یه ایسی بدرو من گو والا همین زن اگر چه می ایرم نبیدم می زمین است دست می نام سرش اینو کوه بیان چه بیان زمین دو نیشان زمین خسنه داری شما باید دروی کن ایتونه خنیسه که هر چه برا بگید ای زمین مال منی سند مال مادر من هم بسای بزرگ مادر دیدم بازگار چی با ما زمین منم آقا ایدین جا درش ایشا هیچ حق به زمین نرود ایده چنین آن رو هم پیچی برادر اختیار نشوده فشار آنها بالا خیلی مادر دیدم اصلا من خوب نتیجه هر روز هر تو باید اگر نیستم تو اون کاری مشکل قلبی داری بکنم من استرس سینه کن خوب اون نتیجه کاری بکنم ای استر بنو دردی یه بارم بس اون کاری بکنم هیچ صحبت کردم تو اسمایی بیا sen başka صحبت یعنی چه دهگی پیلی خام چندهیش دیگه به کلو اصلا این پیل باید دومه من دست خواهلاتی نامه تا دو مایدن تعمیل تونیدم باقی و پیل ار انزا چه دیم دینام چه بینام بلوچه چه خالی کنه انه چه دیم نباید ما را بدوش بیاره تا بیام بفرما رو بفرما خب ناغم بکن من دست نکوتا نیکنم اما این نکاری بچوشم بفرما نوش جونه نه ناران بگو انشالله جوری بوده هر حسابی داره هر پله یه برادرسی داره پس شاخ ست و حساب داری و شاخ تنونی چی کنی شاخ زمین نمال تنش ما پیدیم تو حالا ما خود گوچه هر روز ایلو نونی چطوری با زمین برادر نمالی نه من پدرتون نه یوم من مچای نه پدر زمین پدر نیم من نیست زمین برادرش که پیش ده میسهی من باید چه صحبت نرم هیچ خفا بود مگم ای بیایی رو سرمونه در بیار هر روز درو چی میکنی خواه من زیر دو خان سا موچ بوتو دو خان سا موچ بوتو زمین کنی که صاف شد زمین برادر که ما پیچه دیم یک قسطه بیشتر نه 4 ماه دیگه او معلوم میده اما خیلی کنی دوباره تو برا با برادره دید صحبت کو وشو بگو پخه ما خلونیم با چکار کنیم برادری دیگه ما کاری نداشتیم خود پیله و دامی ما برداشتیم مردون زن نده برادرت بی خاطر بیا خواهرم اصلا میخوابی من خود نبید گوشی هستم بلندی برادرت اسمایی الان بگید نه بعد اونو بیا بس کنی برادرم ای برادر یه هم و ایشا بتن همیشه برادرت گفتن پیل و اون خواهم هرچی اومدی هم حریفی شاوی هم مثل تو بود صبح هم نگی پیچه ایمانه یه هم زمین چیز ندن با خدا قسم معمیری شینان تا این بلوچه لبیاره میدون خالی شونی تا نه چه اون پیله او آزگار نومنه بده و ما اوسط بلو من دست نیم اوسنه بینات ایشای مساله پیاد بشی خواهلا یه خورده اصراحت کنیم هیچی اون منظور من که ده اگه که برادر نبید ما پیچه دیم خامنه اسماعیل یا چی کنیم نمیده فقط دیوان هم سنی نیست اسم ندارد موبایل تو صحبت نه من یه روز نباید آساس داشته بود چتی که اون چه آساش داشته بود خواهم ناشته بی تا اصلا پر رو بیدیه سیخت هر چیزی که خواهی گو ما روز نباید آروم بود زندگی ما یه روز نباید آروم بود از روزی که باید زندگی ما اصلا
نه معلومه چطور رو بید خود زن بر اخلاق بر نفسیه sen de bak sohbet. Her şey sohbet etmeyi her tutmayacak. Başlamış etrafı yüzden boyutu. Bırakmana bir bakmadı bile. Ben koştasın ama. Ben biri besteyim. سلامتی رفتم داخل تیم روستا بنگاری چهده‌ای من احترام وارد اینا بابا بریم همین یه بیچه بیام زابون نتیسه های بسر خود کار کنی من نیلو تو اینه بلو خالی نیکی اینه مسائل نه پیاد وردم مسائل نبی داخل روستا متاسفانه ببرین داخل چه شهر بهتر چی نبید نیسان هم بزرگیم هی وانت پراتر باید برداری او پیله ندیده زیاد مایدم بیاد. این آیدش هم سر میکنم Anam باید sorma da کنی vaqt بیام oldu. تا Mayda تو şöyle. مسائل پیاد کنی Şuraya gitsek. پول ها دماغ اون سالما مولدان من سالما دماشی مشکل چیه دوباره مشکل چیه Yine ne önemli? باید پیله بدهی و ما نبهشه برای پول برادر جلو تو گفتم تو بابی بغلو بدو بدو بغلو بابی بغلو معلومه چی آرام یه هزن تواداری کنیم ای دست سری بابی خود نبرم بابیم گفتم بهتون گفتم که برادر راضی نیست اینکه پول بزنم به حساب شما الا تتفوق يا عالم تتفوق صابتي خود بینی که برادران خیلی مستابی زمین بیرون می زمین مچینی و دست آوردن تا برادران شما صاحب زمین حسینانیسی داخل سند رسمی به نام شما نمیزنید دوره خستانه رسمی نبی این مادر من چه دن رد فرازا مادر موبیان دو مادر این زمین و دست خط هر کار دل خاص از چی گرد مادر به باز من یه چیزی شده شده این کاری رو بیچه همش این نمک نارم Rahatlıya da zemin daha bu. شما باید شکایت کنید حقتون از طریق دادگاه بگیرین ازشون اگه حقی دارید اگه نورینم خب بمونم اصلا دیان تو سنه هر این دوتا این سال مال تردانه مال انواده مالده این باقی دست بیله ایدیو خون تا خون دونم برادره اگر صحبت کنیم اسی را شکار برادره من همین 4 ماهش هم دارم از همین الان به فکرشون چیگم کمه وقتش باز شما خیلی دماغش کنین من الان خونم نساخته الان تازه یه مقدار پول به دست ما رسید ایدهیم و برادرتون سی زمین وام آزادی یه مقدار هم خب آیا پراتر رو خوشدونه یه چند نفعی کمک کردن داخل واو درسته باید تو حق کار کنی نه و نه حق من ناقی نچون در شما واما همینه نه حقی چه الان میخوام تی واما اصلا من این زمین میخوام ننوشتانه همه نام شوهر مادره شما ها از شما زمینی نخریدم اصلا خب ما زمین این خون بی خون دامش یا برادرم برادر اومد یه جو باید به همه نردم همه بریم همه یه جا زندگی کنیم همون بگم چه مادر بزرگمو الان پول از اون به حساب برادره ای تری برای خونه شون خونه اون نمیره یا نه نه اصلا کارشونو چیدن اصلا خونه شونه را خب برای خونه شون بگید که بعد اون را شکارشونو کنم چه چند سالی را ایسو من ادعا کنم تو نه هیچ کنم من سی شکایتم هر کاری که میکنی بکنی بدیم گفتم میترسم پول بدم بشون تا نیترسی تا این یه کاری که این 4 ماه یکم بندازن شکر میکنیم باشون صحبت کنیم نه باید تو جلو پیل بری و ما یامی را شکایت خود و برادر مرد چکی خودش بریزم کنوش خدمتتون شکایت کنم شکایت انجام بگیرم کار غیرقانونی من انجام ندم چه بخوام بترسم از شکایت
غیر قانونی الان ما صاحب زمین بیان برادر دیدام صاحب زمین یعنی چه؟ یعنی کسی که سند به نامش قرار نیست من بگم اون زمین به مال منه ولی سند اصلا به نام بپرسیم نفره. این منطقه من چی سند زمین اینجا زمین سند نگرفته الان گرفتنه دونم هم دونم سند نگرفتن چند سالیه این بخش شهر رو بیه یعنی از نظر روستا داره به سمت سوی شهرداری بهشتن درسته که هیچ کاری انجام نیستی روستا شهرداری ولی به هر حال شهرداریه شهر رو بیه سند دارن من حتی همون روستا هم مالکیت دارن ارازویت دیبینی زمین به نام چی حتی داخل کوه هر چیز زمین داشته بود مشخصه درست مال منابع طبیعیه داخل کوه ولی به نام شخص هم هسته بیتر ازش کشاورزی بخری تر ازش هر کاری انجام بده ولی بنا نیستی که ببرم داخل زمین مثلا باش کشاورزی انجام بدم چون درست به نام منابع طبیعیه ولی شخص هم هست سرش یا چی تو رو بینم اون باقی پیله یا حتما باید سیخم داشته شد هر دنیا هم خیلی بیخبرم بودی شونو من نیلم بلوچه خالی می تا 4 مایده حالا تا بیا برسی هم خدا بزرگ نه باز بیتر پیله بود تران داد میکنی تران دیگه بیشتر بود بشین یه توی بخم میخواه اصافتون خوب کنیم این سنسیتون خوبه الان من نیستن خواهم من مریضم هیچ خرجی هم ندارم یا به دست شدیم نه هنده پول میده نه تو دست پاره تا دست بگیرم از این میخوام بخرم میخوام برم پیش دان تا الان دیگه پایلا خوش ببینی که اصلا میتونم راه یه برم توی بخوابی شما خب وزن خوبه نه والا والا- وزن هیچ وزنی ندارم وزن خوبه وزن خوب حساب میخوام و تو چی وزن خوبه حسابی از من طلب نمیشه حسابی خیلی نه یکم پول بهم بده قرضی تا خونه نبسازم شما خب از تو خوبه بله بیاد بشو تا ری کن تا بشم آرام سیب بیارم از این به بعد ما هم خونه تو سیب پول همین پیلیل چه خود داری یا بیا برش آقا خوش آمدی سیت شوخی کنم میگم میام سیب پول شوخی باتی کنم حواس تو خطو بو منی سن نبا هر صوت سن پول بخریم تو خانم تو وادار چی پول میبری و اونی چهتا هی تقی نهاره این پترام یا من نیمیته خوش آمد محترم بسی مساله جونیا داخل روستا اسمانمون فردا با ایجاد جارد شدیم نترسم تو تیرتن بابا هم اینم تکمیشو کرنی یا نه دا بهم راجع بجد
چی جدا ببینم قرار بیا این ساختمون مثلا تا چی خاطر چی برنتش دیگه سر ماشین اومد سلام خوبی؟ دام بیا حالا چیز یه مشتری چیده ها همیشه پیام میدی که بره دیگه سخت پایین راست این آره خوبه؟ قربونه دام میخواستم چند تا توی سیکنسی اون کار دیگه بخوامی الان با هم بریم سی sobre minha mulher conhecida lá no Tira só um limpo, já pode ser. Bravo. Como era só um limpo? خوبه ها؟ بود تقریبا یه 60 سانتی بود خوبه؟ عالی سالونیم در چند بود؟ ما نزنی از زمین بیو واسطه ماشین 6 تا 11 تا ها برنتش میگید با هم برنت تا شهر و باش هبرت هم کاری داخل شهر ها باید چه نه باش برنت پیشی چه تیسیز میکنه ما بیتاب بس در نکنه ما اوچمه در تا 11 واسه بریخه جو استولیه 50 سانتیه 50 سانتی رو ساجی یا؟ ها نه اشتاف کن هیچ چیزی چی داشت اصلا از این کوچیکت با من نداشت ما یه ماشین شوی از شهر برده هیچ میوه Italia.
Falls man det nicht. Dann fahren noch mehr. Vay, çiçeği. Tam bir yapıyor mu? Yapınca çizgiler daha güzel. Robię, oj, ciele. باید به تاین داخل بشین رامی این رو به داخل یه دقیقه یعنی سری ویدیو کلیه بشین ما باید داستان چی بیاده پیام دانم بود داستان چی بیاده بیمارستان بیام یکی گفت نبی درست بی خدا خاطر این پرونده بود. دلی دست دعوت قانونی چی هست تابستون بیارم این چه نه این وسیله نه حیاتی رسی سکو تابستان درستش کن کازم شیخ هیچی نظام نیم نه باده شکلی نماین شکلی دست بخیر پروش نه بیا بابا عمره تیرچیل سفارش بریم برامین با ماشین و بعدا تو با ماشین اپراتور هم نیره با ماشین اپراتور نیره تو برو با اپراتور تو هیچ اپراتوره آه برو اسب دیندا برو باش باشه ازشتی تا نبرو می با جو نه جوانا ما بجی بابا آه بابا برات دایوشی تا غذای درست کنم بخریم یه مرغ ببینید آقای اپراتور کارت حساب دارم داخل مغازه آشنایم حساب دارم پاسام یه مرغ بسو باسی دست در نکنیم ما خیلی زحمت می‌کشیم کامران ناصر تو سری کنم بعد سری تشریف کنه ساخت ها چه باز نکنی؟ باشه مرغ کباب کنی هر چیز که بتونی حساب دارم باش صحبت کرده و برای حتما برای بسیش کنیم دست در پروش نه بیا بستنی هم مثل سیکولوش بعد
سیمی ورونه بیا تا باید میسری نه نه شیمی نه برخی جره نیته رو نگیری بروش بیا نه تو برخی جره رو نه بیا ماما تا چی با کی میخوادی بیا روشی خیلی بیا بران ها بیا بشو مامانی بروشمان بروش کس تا چی با کی میخوادی بروش با بخیری ماما نه خادم خد کباب خادم چه خد کباب چه با خد همون خادم همون نبدی اینو نبدی سیسیان دست نبره دست نمیبرم برو داخل برو داخل بیا برو نمیتونی را برو ماما نه ماشین بیا قربونت برم چه بیارش مرسی چی بسرم مار ساكن لا ساكن غدا تعود بموشو ده نبود یه سوری بود Ama
تا بخواه تو بابا چه کم کار بوده نظام نه گوشتی تو بخن گوشت من نیست. نه کاملا دم توی کرد بدی بری ولی بری بشو برو دست تا بشو تا من باش بری بیا تیما نه، من دیدم. تو چه بابا دست تا بشو تا من غذا نگاه، دست نیر دم توی ده دستت شو بیا دست تا بشو تا من چه محترم بیا اینه بو برشتونه و تا اینه بیزم سینه بیا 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 تو بله تو رو تیم امانه نه تا اینه بیزم بیا ها بخیرین تا همه بیام این آن بیام ها بیا مامان بیا بریشه نه بریشه بیا مامان بله تا اینه بیزم بیام رو نه بریشه بیا کش من بیایی دردم بیا بیا کروش نه بیا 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 تا غذا بخوریم بیا بیا کش بیا نه نه ایت موما ایت قشنگی هم اون بیام دردم ندار دردم تا بخواه سپر نزده شنو تا بخواه خب باش بخواه بخواه ایدو چه کنم